تو ذهن همه ما یه نمونه هایی هست از کشورهایی که مستقل میشن، به استقلال میرسن. یعنی تا دیروز جزء کشوری بودن، بعد از مبارزه طولانی، گاهی خونبار، گاهی با یه همه پرسی، گاهی با جنگ، جدا میشن، برای خودشون میشن یک کشور مستقلی. از یک کشور کوچیکی مثل بحرین که روزگاری از ایران جدا شد، تا کشوری مثل آمریکا که قصهشو قبلا گفتیم و از انگلیس جدا شد، از مستعمرات انگلیس رفت بیرون. کم و زیاد قصه شبیه. مردم میخواستن جداشن، اولش نمیشده، اون کشوری که توش بودن نمیذاشته، بعد یه جایی میشه که دیگه میتونن و مستقل میشن و این استقلال رو جشن میگیرن، خوشحال میشن. عموما اینطوریه. من نمونه غیر از این سراغ ندارم به جز یک دونه استثناء که واقعا تا جایی که میدونم هیچ نمونه دیگری نداره. یک کشوری هست که به میل خودش مستقل نشد، از اون جایی که توش بود اخراج شد، بعدم رهبرش، نخست وزیرش جشن نگرفتینو. شبی که اعلام شد هواداران پرشور جمع نشدن این سخنرانی کنه، براشون سخنرانی استقلال ایراد کنه. چیکار کرد؟ گریه کرد. توی اتاق نشسته بود، چند تا از مشاوران و همکارانش جلو کنارش بودن، دوربین‌های خبرگزاری‌ها بودن و ایشون جلوی دوربین گریه کرد. گفت این لحظه دردناکیه، اشک ریخت. تو این ویدیو می‌خوایم داستان سنگاپور رو بگیم، کشوری که 60 سالم نمیشه که درست شده و وقتی مستقل شد حال رهبرش این بود، ولی با رهبری همون رهبر و همون کادر رهبری و البته کلی کار و تلاش و کلی شانس و اتفاق و شرایط جهانی و همه چیزهای دیگه، امروز شده کشوری آباد، خیلی ثروتمند، خیلی مرفه، با درآمد سرانه‌ای نزدیک $90,000 که میبینین کجای جدول کشور هست دیگه. داستان خیلی استثنایی داره سنگاپور. یه چیزایش شبیه کشورهای مرفه دیگه است و یه چیزهایش هم خیلی متفاوته. تو این ویدیو چند تا از هر دو شکلش رو میخوایم ببینیم. ببینیم که این آقا چرا گریه میکرد. چون سالها ایشون طرفدار این بود که اینا با مالزی بمونن، سنگاپور با مالزی بمونه. منتها الان مالزی، اتحادیه مالزی انداخته بودشون بیرون و اینا هم که آمادگیش رو نداشتن، باید کشوری میساختن، دولت ملتی باید میساختن، اونم در جایی که امکانات خاصی نداره، نه منابع داره، نه هیچ، واقعا هیچ، یه جزیره اون وسط. و بر همینم مثلا آیندهشون رو در موندن با مالزی میدیدن. هیچ منابعی برای درآمد و برای توسعه و اینا نداره، فقیر شدید و درگیر مشکلات داخلی. زیرساختای نصف نیمه هم که داشته زمان جنگ جهانی دوم به شدت آسیب دیدن. نیروی نظامی نداره که بخواد از کشور دفاع بکنه. 2 میلیون جمعیت داره، 50% بیسوادن. معدن نداره، منابع زیرزمینی، نفت، گاز اینا نداره. کشور همش جنگله، یعنی زمینی برای کشاورزی نداره، کارخونه نداره، چیزی نداره که بخواد رو صادر کردنش حساب کنه. حتی برای تأمین آبش به مالزی نیاز داره و بعد تو خودش هم مشکل داره. این جمعیت 2 میلیون نفریش اینا با همدیگه درگیری‌های ایدئولوژیک، مذهبی و نژادی هم دارن. به قول این آقای لی کوان یو میگفتش که ما چیزی نداریم به جز خودمون و استعدادمون و توانایی‌مون. و تو چنین شرایطی بود که ایشون تحویل گرفت سنگاپور رو و البته آخر همین کنفرانس خبری که جدا شدن از مالزی رو اعلام کرد، خطاب به مردم سنگاپور هم گفت که خیلی چیزا اونطوری که پیش میرفته پیش نمیره، منتها شما محکم باشید، شما آرام باشید. ما یک ملت چند نژادی هستیم، ما ملت مالایی نیستیم، ما ملت چینی نیستیم، ما ملت هندی نیستیم. بیایید بدون توجه به نژاد و زبان و مذهب و فرهنگمون با هم متحد بشیم و بسازیم بریم جلو. این تأکیدش روی چند نژادی بودن هم یکی از پایه‌های مهم هویتی این کشور شد. موضوع سنگاپور برای خیلی‌ها در دنیا جالبه، برای جامعه شناسا جالبه، از همه احتمالاً جالبتر برای اقتصاددان هاست. یک مدلی از توسعه است که رو کاغذ و طبق تئوری ها اینا نباید کار کنه، نباید جواب بده، ولی جواب داده. چون مثلا دموکراسی نیست، اونطوری که میگن شما به توسعه اقتصادی میرسی، اون راهو نرفته، ولی خب
کسی نمیتونه بگه موفق نشده دیگه. موفق شده. سوال میلیون دلاری همیشه اینه که آیا تجربه سنگاپور تجربه‌ای که میشه کپیش کرد؟ میشه این تجربه رو تکرار کرد؟ جای دیگه هم میتونه بدون اینکه دموکراسی به معنی دموکراسی غربیش داشته باشه یه همچین پیشرفتی بکنه و همچین موفقیتی برسه یا نه؟ و تقریبا میدونیم که نمیشه دیگه. یعنی ریسکش خیلی بالاست. ممکن هست که شما سنگاپور بشی، خیلی خیلی احتمالش کمه. یکی هست که سنگاپور شده، ولی دنیا پر از قذافی ها و مگابه ها و امثال ایناست که اصلا هیچ، همه اون اقتدار رو داشتن و دیکتاتوری رو داشتن و سیستم یک پارچه رو داشتن و هیچی هم نشدن. خودشون رو بدبخت کردن، مردمشون هم بدبخت کردن. ولی دیدن داستان سنگاپور جالبه، به نظرم خیلی جالبه. منتها اول به جای اینکه بپریم روی سیاست‌های توسعه سنگاپور، من دوست دارم از این فرصت استفاده کنم یه نگاه بکنیم به تاریخش، چون شرایطش رو می‌خوام در اون لحظه استقلال و قرن‌ها و دهه‌ها و سال‌های قبلش اول بدونم، حالا به اختصار، بعد برگردم ببینم از اون لحظه به بعد چی کار کردن و چی شد که همچون جایی که یه همچین سر و شکلی داشت، عکس‌ها رو ببینید، تبدیل شد به یه همچین جایی. خیلی فاصله است، خیلی فاصله است. اول ولی خود بریم عقب‌تر. سنگاپور دولت شهره، یعنی ما میگیم کشور، ولی کشوری که یک شهر داره فقط و از این نظر شبیه واتیکانه. جاش هم رو نقشه ببینید اینجاست، جنوب مالزی در جنوب شرقی آسیا، و تاریخش هم تاریخ استعماریه. مثل بسیاری دیگه از کشورهای منطقه سنگاپور هم مستعمره بود. از رو همین نقشه هم معلومه دیگه، جاش جای خوبی بود. البته بندر مفیدی میتونست باشه در اون منطقه و خیلی وقتا هم بود، چه زمانی که افتاده بود زیر نظر حاکمان مالزی، چه زمانی که در دست پادشاهیایی بود که در اندونزی بودن، اندونزی امروز بودن، چه در زمان مغول‌ها. از قرن 15 هم که اروپایی‌های استعمارگر میان و مثل قصه‌ای که در مورد آفریقای جنوبی گفتیم، مثل قصه‌ای که در مورد آمریکا گفتیم، میان، حالا خیلی جاهای دیگه هم همینه، اول پرتغالی‌ها، بعد از چند قرن حالا انگلیسی‌ها و کمپانی هند شرقی. در سنگاپور هم داستان همین بود تا رسیدیم به ابتدای قرن 19 که سنگاپور شد یه جزیره‌ای خیلی کم جمعیت، مثلا 1000 نفر توش زندگی میکنن، 1000 نفر هندی و مالایی زندگی میکنن که سرکله کمپانی هند شرقی انگلیس پیدا میشه. انگلیس قرن 19 ما میدونیم قرنی که کم کم توش انگلیس هی قوی‌تر و قوی‌تر میشه و قدرت اول دنیا میشه، قدرت اول دریایی دنیا میشه و واقعا امپراتوریش دیگه سر و ته نداره. اول قرن 19 انگلیس در رقابت با قدرت‌های استعماری دیگه، با هلندی‌ها و پرتغالی‌ها، از جمله برای اینکه بنادر جدید بگیره برای خودش. اون موقع میاد این بندر سنگاپور رو هم میخره از سلطان جاوه، میخره یا لیز میکنه، در واقع اجاره میکنه، از سلطان جاوه میگیره و این میاد اضافه میشه به مستعمرات انگلیس که این نیمه اول قرن 19 هستیم. دور و بر همون وقتایی که جنگ‌های ایران و روس رو داریم در زمان فتحعلی شاه قاجار، قبل از اینه که انگلیس‌ها برن سراغ چین و اون بلای تریاک و سرش بیارن، قبل از اون آمدن سنگاپوری که هیچی نداره، البته هیچی نداره، ولی لوکیشن داره بین این دوتا جزیره سوماترا و مالایی، بین اقیانوس هند و دریای چین یک همچین جایی هست و این شد یه پایگاه ترانزیتی برای کمپانی هند شرقی انگلیس، بریتانیا. از همون موقع هم جزیره رو آباد میکنن، یه زیرساختایی درست میکنن، مدرسه و دانشگاهی و بیمارستانی و ساختمونی و سر و شکلی پیدا میکنه، سر و شکلی شهری خورده پیدا میکنه و کم کم یک جمعیت چینی هم به جمعیت جزیره اضافه میشه. و بعد یه چیزی هم که این موقعیت خوب رو خیلی بهتر میکنه، موقعیت جغرافیایی رو مهمتر میکنه یک همچین بندری رو اونجای دنیا، اینه که کانال سوئز باز میشه. کانال سوئز که باز میشه دیگه رفت و آمد بین شرق و غرب خیلی راحت تر میشه و خب بندری که اون وسطه از این شرایط خیلی بهره میبره. این میشه که در طول قرن 19 سر و شکل سنگاپور عوض میشه، از یک جزیره ماهیگیری 1000 نفری کم کم تبدیل میشه به یه بندر تجاری مثلا چند ده هزار نفری. انگلیس‌ها اونجا جاده و زیرساخت بندری و یه دولت محلی و اینها درست میکنن و کم کم سنگاپور میشه یک جای جذابی برای تجارت. تاجرها از جاهای مختلف منطقه میان اینجا، ممنوعیتی نیست، مالیاتی نیست، شرایط برای تجارت
مطلوب مالزیایی‌ها میان، هندی‌ها میان و از همه بیشتر هرچی جلوتر میریم چینی‌ها میان. چینی‌ها جذب سنگاپور میشن و از همین جا هم هست که سنگاپور کم کم میشه یک جامعه چند قومیتی و چند فرهنگی با مزایا و قوت‌ها و ویژگی‌هایی که چنین جامعه‌ای داره. مثلا یه قلم سادهش این که این مالایی‌ها و عرب‌ها و هندی‌ها و چینی‌ها باید با همدیگه به زبونی حرف بزنن، انگلیسی حرف میزنن، همه چیز دم دستیش، و البته با مشکلاتی که چنین جامعه فرهنگی داره وقتی مخصوصا درست اداره نشه. این وضعیت ادامه داره. ما از این دورها می‌خوایم خورده سریع‌تر رد بشیم برسیم به دورهای معاصرتر. این وضعیت ادامه داره تا نیمه اول قرن 20 هم کمابیش همین هست تا میرسیم به جنگ جهانی دوم. جنگ جهانی دوم از 1939 شروع میشه دیگه. جنگ جهانی دوم یه پیچ تاریخی بزرگه برای سنگاپور. جنگ جهانی دوم ما در جواره جبهه اروپاییش، تئاتر اروپاییش، صحنه اروپاییش بیشتر شنیدیم، ولی خب در آسیا هم الان میدونیم که جنگ عظیمی بود دیگه. در جنگ جهانی دوم ژاپن که متحد آلمان هیتلری بود داشت در منطقه آسیا همینطور می آمد جلو و مستعمره هایی رو که قبلا مال اروپایی‌ها بودن ازشون میگرفت. ژاپن خیلی قدرتمند شده بود و همینطور می اومد جلو. سنگاپور هم گرفت. سنگاپور هم در 1942 گرفت. سنگاپور از بریتانیا گرفت. 4 ماه فشار آوردن ژاپنیا از درگیری زمینی و دریایی تا بمباران هوایی. 30 روز بمب ریختن. 30 روز بمب ریختن تا انگلیسی‌ها تسلیم شدن و سنگاپور رو تحویل ژاپن دادن و رفتن. چرچیل بعداً میگفت این خفتبارترین شکست نظامی بریتانیا بود. بومیای سنگاپور هم بعداً خیلی شاکی بودن، یعنی مردمی که اونجا زندگی میکردن، از اینکه بریتانیا اینطوری ولشون کرد و رفت، ولشون کرد تو دست ژاپنیا، چون ژاپنیا ول نکردن. 3 سال و نیم سنگاپور اشغال ژاپن بود و از اعدام و کشتار و بیگاری و اردوگاه کار اجباری و زندان و بلاهای شدیدی آوردن ژاپنیا عمدتاً سر چینی‌های ساکن سنگاپور. عمدتاً سر اونها. یکی از معروف تریناش کشتار سوکچینگ مساکر، کشتار جمعیه که خیلی اتفاقی یاد بودش. هر سال همین روزی برگزار میشه که من الان دارم این متن رو مینویسم و ضبط میکنم. جفتش در یه روز انجام شده. 28 فوریه است که اینم احتمالاً از قضای روزگار خالی نیست. ولی خلاصه بلایی که ژاپن در اون مدت اشغال سر سنگاپور میاره برای خیلی سنگینیه. ولی جنگ جهانی دوم تمام میشه. بالاخره ژاپن تسلیم میشه و از مناطق اشغالی میره بیرون، از جمله از سنگاپور هم میره بیرون و بریتانیا برمیگرده منتها دیگه هیچی مثل قبل نیست. مردم قبلا نگاهشون به بریتانیا بد نبود واقعا، اما الان میگفتن که اینا ما رو ول کردن رفتن که اینطوری ژاپنی‌ها این بلا رو سرمون آوردن. از اون ور بریتانیا هم دیگه بریتانیای قبل از جنگ نبود. جنگی مثل جنگ دوم برندش رو هم، مثلا جنگ‌های جهانی اول هم همینطوره، برندش رو هم داغون میکنه. دوران استعمار و مستعمره‌داری بریتانیا هم دیگه تمام شده بود. خودشون رو به زور و با کمک آمریکا داشتن اداره میکردن الان انگلیسی‌ها. از اینها گذشته دنیا هم دیگه دنیایی بود که توش موجهای آزادی خواهانه ضد استعماری و کمونیستی و سوسیالیستی و اینا توش بلند شده بود یا تقویت شده بود. دیگه جایی برای چیز نبود، جایی برای اینکه اینا بخوان مستعمره بریتانیا باقی بمونن نبود. خیلی این شد که سنگاپور جدا شد در 1957 از بریتانیا مستقل شد و رفت در فدراسیون مالایی. فدراسیون مالایی یه چیزی که مثلا بهش بگیم مالزی که ما راحت تر متوجه بشیم کجاست. رفت عضو یه فدراسیونی شد که اصلش در مالزی بود. حالا همه اون زیرساختایی هم که قبل از جنگ داشته داغون شده در جنگ و اون بمباران ها و بعد در دوره اشغال واقعا چیز زیادی براش نمونده. یه جمعیتی داره چند قومیتی با کلی مشکل. مالاییاش بیشتر مسلمونن و فقیر ولی خب از همه قدیمی ترن اینجا. چینی ها از همه تازه واردترن نسبتاً ولی تاجرن بیشتر و ازاشون عموماً بهتره. بعد اینا با هم درگیری‌های ایدئولوژیک دارن. یک دورانی شد این دوران از ناآرامی و اعتراض و اعتصاب و اینها
ضمن که حالا حکومت مالزی هم میخواد مالایی‌ها اینجا بالا باشن، با این اکثریت چینی نژاد و قدرتمند سنگاپور آبش توی جوب نمیره، رقابت راحت نیست واقعا، مشکل زیاد، درگیری‌های نژادی میره بالا، تا اینکه دیگه رئیس فدراسیون مالزی میگه اینطوری نمیشه، این درگیریایی که شما اونجا دارید داره به مالزی هم کشیده میشه، ما اصلا سنگاپور رو اخراج میکنیم، ما سنگاپور رو از این فدراسیون مالزی اخراج میکنیم. و اینطوری شد که سنگاپور مستقل شد و کشور شد بدون اینکه واقعا بخواد، بدون اینکه دنبالش باشه. برای همین هم آقای لی کوان یو گریه میکرد توی کنفرانس خبری، چون نمیخواست. سنگاپور کشوری بود، حالا تا قبل از اون کشور نبود ولی بالاخره دولت شهری بود، جهان سومی، گرفتار مشکلات اجتماعی و نژادی و بیخانمانی و فقر و اعتیاد و بیکاری خیلی شدید. و حالا سواله همش اینه دیگه، سوالی که میخوایم بهش برسیم اینه که یه همچین جایی چطوری تبدیل شد به این کشوری، به این شهری که اینطوری برق میزنه تو عکس‌ها و توی نمودارا انقدر بالاست، اونم در حالی که یادآوری کنیم خودش منابعی نداره، تو منطقه خشن و مشکل داری هم هست و اطرافش هم، حالا منطقه جغرافیایی یه چیزه، از نظر سیاسی اجتماعی هم اطرافش در ایندوچاینا انقلابی‌های کمونیستی در ویتنام، در چین، در کامبوج، اینا هستن. فاز منطقه جنوب شرقی آسیا اینه. منتها ایشون و دولتش کاری میکنن که این کشور نه تنها این دوران بسیار سخت و پرتنش رو دوام میاره، بلکه چند دهه بعد وقتی که دن شیائوپینگ در چین به قدرت میرسه، یه جایی که میره ایده بگیره، کمک بگیره برای دگرگون کردن چین، زیر و رو کردن چین بعد از مائو، سنگاپوره. چین جدید چینی نیست که مائو ساخت، بیشتر چینی که دن شیائوپینگ ساخت دیگه. و ایشون یکی از جاهایی که رفت ایده بگیره، مشورت بگیره، سنگاپور رفت، چون یه گروه چینی نژادی هم هستن که این تغییرات رو رهبری کردن در سنگاپور، همونطور که در هنگ کنگ، همونطور که در تایوان. ولی خب دن شیائوپینگ که نمیتونست بره از تایوان مشاوره بگیره، طبعا که دلایلش میشه فهمید. برای همین رفت سنگاپور. نه اینکه مدل توسعه چین عین مدل سنگاپوره، اصلا نیست، ولی یک شباهتایی هست که حالا جلوتر بهش میرسیم. گفتیم ولی که این چینی‌های سنگاپوری‌ها اینا مسیر توسعه خودشون رو، پیشرفت خودشون رو در اتحاد با مالزی میدیدن. حالا مالزی ولشون کرده بود، خودشون باید یه فکری به حال خودشون میکردن و فکری کردن و این شد که این آقا شد که از سیاستمدارهای خیلی مهم قرن 20. فکر میکنم خوبه یک چند جمله و چند دقیقه‌ای به خودش بپردازیم، حالا شاید بعداً در فرصت بعدی مفصل تر. الان اینو بدونیم، خانواده ایشون از چینی هایی بودن که آمده بودن سنگاپور، یعنی خودش اصالتاً چینی بودن، خانوادهش سنگاپوری بود البته، خودش رفته بود بریتانیا درس خونده بود، کمبریج حقوق خونده بود، بعد برگشته بود سنگاپور در حزب People's Action Party، حزب اقدام مردمی PAP، اونجا حزب رو تأسیس کرده بود یا توی کادر رهبری حزب بود و تو انتخابات هم رفته بود بالا، شده بود نخست وزیر شده بود. حالا قبل از اینم که اصلا کشور مستقل بشه اونجا عنوان نخست وزیر داشت، اونجا بود. 30 سالم در قدرت بود، از 1959 تا 1990 ایشون نخست وزیر بود و چنان دگرگون شد سنگاپور تو این 3 دهه که باور نکردنی. از جهان سوم رفت جهان اول، یه طوری که خیلی ها این جهش بزرگ رو دیدن به چشم، یعنی تو زندگی خودشون خیلی از سنگاپوری‌ها جلوی چشمشون اتفاق افتادی. رشد اقتصادی سریع، صنعتی شدن، آموزش، خدمات درمانی، مسکن، اینا در حد عالی، نمونه و مثال زدنی در سطح جهان. و البته از اون ور کشوری که دموکراسی به اون معنی که انتظار داری از آمریکا و اروپای غربی نیست، کشوری که کنترل شدیدی داره روی فضای سیاسی و فضای اجتماعی. حالا میرسیم به این نکتهاش، بذار جلوتر میرسیم. اول بذار خود دوره ایشون رو بگیم، چون کار عجیبی که باید میکردیم بود که این سرزمینی رو که پیشینه تاریخی و هویتی مستقلی نداره میخواست کمک کنه که بسازن. گفتیم گروه‌های قومی، نژادی، اینا توش متنوع بودن، میخواست یه هویتی بسازه از نو به نام سنگاپور، با جمعیتی که حالا اون موقع شده چقدر؟ مثلا 2 میلیون نفر.
چطوری ساختن هویت سنگاپور رو؟ گفتش که ما وجه تمایزمون با این همسایه هامون باید خیلی پررنگ و مشخص باشه، چون ما قومی و نژادی که یکی هستیم، تاریخمون هم که با اینا مشترکه، هم قد اینا هم که نیستیم، اینا همه از ما بزرگتر و قویتر و اینا هستن، مالزی، اندونزی، اینا حالا اینا که همسایه های نزدیکشن همینطورین، از اون ور یه خورده اونورتر چین هم همینه، هند هم همینه، اینا اینجا آدم هایی هستن با پیشینه از اون کشورها و خیلی قویتر، خیلی قویتر. ما هویتمون رو چی تعریف کنیم؟ هویتشون رو تعریف کردن روی پیشرفت جمعی، روی آینده موفق، آینده موفق مشترکی که ما سنگاپوری ها کنار هم میخوایم بسازیم و بهش برسیم. میگفت ما هیچ راهی به جز پیشرفت نداریم، راهی نداریم جز توسعه. چشممون رو باید ببندیم رو همه چیز، فقط آینده رو ببینیم، توسعه رو ببینیم و بریم جلو. واقعا این حرفیه که همه اگه بزنن واقعا نمیدونن دارن چی میگن. خیلی این حرف معنی داره. سال 68 ایشون رفته بود یک فرصت مطالعاتی یک ماهه‌ای هاروارد، اونجا با اقتصاددان‌ها و استادای علوم سیاسی و توسعه اقتصادی و اینها جلسه میذاره، راهکار میگیره برای توسعه سنگاپور. و جالبم هست دیگه، سال 68 داریم میگیم، سال 68 وقتی که آمریکا درگیر جنگ ویتنامه، هند درگیر با چین، اینا جنگا اثر میذاره روی مناسبات کشورها در آسیا. بریتانیا تقریبا همون موقع گفته که میخواد پایگاه نظامیشو از سنگاپور جمع کنه بره. دوره جنگ سرد کمونیستا تهدید بزرگی هستن برای آمریکا و توی کشورهای مختلف آمریکا داره تلاش میکنه که ایده های رهایی بخش و ایده های آزادی و اینها رو بیاره جلو و کشورها رو متحد خودش نگه داره که اینا نرم بیفتن تو بغل شوروی، نرم بیفتن تو بغل چین. تو این شرایط ایشون رفت آمریکا گفت من کشورمو نمیارم درگیر این جنگ شما بکنم. توی مصاحبه هم بهش گفتن که شما بیا، چرا این کارو نمی‌کنی، چرا اون کارو نمی‌کنی، چرا سنگاپور مستقیم درگیر نمی‌کنی؟ گفت من حمایت می‌کنم از حضور نظامی آمریکا در آسیا، ولی سنگاپور رو درگیر این جنگ نمی‌کنم. خیلی هم مصاحبه‌هایی که اونجا می‌کنه جالب، لینکشو توی یه مصاحبه خیلی خوبش اینه که اینجا لینکشو می‌گذاریم، توی توضیحات هم لینکاش هست، پیشنهاد می‌کنم که ببینید. بعد گفتش که شما بیاین سرمایه‌گذاری کنید در سنگاپور، ما به شما امنیت میدیم، به شما اون ثباتی رو که دنبالش هستید میدیم، تضمین میکنیم، شما بیاید سرمایه گذاری کنید در سنگاپور. و اینا هم همین کارو کردن. نه فقط با آمریکا، با کشورهای دیگه هم راه تجارت رو باز کردن، راه سرمایه گذاری رو باز کردن، تجارت خیلی گسترده‌ای به هم زدن، هم با آمریکا، هم از اون طرف با ژاپن. مثلا حواسمون باشه اینا دارن با ژاپن تجارت میکنن کمتر از 30 سال بعد از اون کشتار فجیع سوکچینگ، جنایت جنگی، ولی اون دنیا رو گذاشتن پشت سرشون، از اون وقایع تلخ، از اون خاطرات سنگین رد شدن، شروع کردن به ارتباط تجاری با ژاپن. وقتی که میگم همه ممکنه بگن ما توسعه میخوایم ولی واقعا به لوازمش پایبند نیستن، این حرف خیلی معنی داره که میگه چشممون رو همه چی ببندیم فقط دنبال پیشرفت باشیم. یه نمونهش هم اینه، این حرف واقعا تبعات سنگینی داره برای جامعه، ولی خب تصمیم گرفته بودن که بپذیرن تبعاتش رو. این یک نمونهش. سیاست ها چی بود؟ اصلا شکل حکمرانی چی بود؟ چی کار کردن این آقا وقتی که دولت مستقل برای خودش درست کرد در سنگاپور؟ چه کار کرد؟ یه کاری که کرد، یه کابینه خیلی قوی درست کرد و اینها، و یه کارگروه ویژه‌ای هم برای مسکن، Housing and Development Board HDB. سنگاپور بحران مسکن داشت، جمعیت قابل توجهی همون موقع توی زاغه ها و توی آلونک ها و اینا زندگی میکردن و ایده هم این بود که ما باید شرایط اینا رو بهتر کنیم، شرایط اقتصادی آدم ها باید گره بخوره به رفاه کشور، که وقتی که کشور وضعش بهتر میشه مردم قشنگ احساس کنن این وضع بهتر منعکس بشه تو زندگیشون، پشتیبان بشن، همراه بشن با طرح‌های دیگری که ما می‌خوایم ایجاد کنیم. در کنار این هارمونی نژادی هم براشون خیلی مهم بود، حفظ کردنش خیلی مهم بود. یه نظام سهمیه بندی قومی، مذهبی، درآمدی گذاشته بودن برای مناطق مسکونی، تا یک مقداریش هنوزم هست، برای اینکه نمیخواستن آدمای مال یک طبقه یا مال یک نژاد یا یک مذهب جمع بشن توی یه منطقه، یه گتو درست بشه.
سنگاپوریایی که از قوم‌های مختلف بودن، با زبون‌های مختلف بودن، اینا قاطی می‌شدن، همه کنار هم زندگی می‌کردن. ایده این بود که اینطوری نزاع و درگیری کمتر میشه. امروز هم مثلا 5 میلیون نفر جمعیت سنگاپوره، 80% انگار توی خونه‌های دولتی زندگی میکنن، پابلیک هاوسینگ زندگی میکنن و اونجاها رو دولت این شکلی کنترل میکنه که همون ترکیب جمعیتی، قومیتی، نژادی، مذهبی که کل کشور داره حفظ بشن. یعنی چند درصد کشور نژادشون چینیه، چند درصد مالایی‌ان، چند درصد مثلا بودایی‌ان، چند درصد مسلمونن، همون ترکیب تو واحدهای کوچیک تو هر بلوک هم حفظ بشه. اینطوری مثلا شما یه منطقه نداری مثل شهرهای اروپایی که مسلمونا اونجا باشن یا چینیا اونجا باشن. این به اجبار قاطی کردن یک بخشیه، یک بخش از یکی از کلی سیاست‌های مهندسی اجتماعی که اینها انجام دادن، دهه هاست انجام دادن و انجام میدن و کیه که ندونه که اینا چقدر ضرر داره، چقدر ریسک داره، چقدر جاها میتونه غلط بره این، ولی خب یه فایده هایی هم داره و از فایده هاش هم جامعه بهره میبره. خیلی نتیجه های همچین چیزی رو میخوان، ولی خب واقعا مهندسی اجتماعی چیز ترسناکه که و کمتر حکومتی حاضر همچین کاری بکنه یا مجاز همچین کاری بکنه، یا وقتی که حاضر هم هست و برای خودش اجازهش هم پیدا میکنه میتونه همچین کاری رو به این شکل مفید انجام بده یا مؤثر انجام بده. یا یه مشکل دیگه ای که سنگاپور داشت مسئله فساد بود. فساد. یک سال، یه نمونه بگم، یک سال بعد از اینکه این از فدراسیون مالزی جدا شده بود، یه قانونی گذاشتن برای جلوگیری از فساد. خیلی هم سفت و سخت پاش وایسادن. سیاست‌های ضد فساد اول همه تنبیهی بود، میگرفتن زندان و کوچکترین تخلفی که میدیدن مینداختن بیرون. یکی از وزرای کابینه آقای لی همون اوایل رفته بود با دوستش سفر، یه دوست تاجر شناخته شده ای هم بود. همچی که برگشتن تو فرودگاه گرفتن وزیره رو کردن زندان. گفتن شما با این دوستت رفتی سفر خیلی لاکچری بوده و هزینه ها تو ایشون داده، این رشوه است، این فساده. اینطوری مبارزه میکردن و البته جوابم داد. شد یکی از پاکترین دولت‌ها، در شفافیت خیلی رتبه بالایی دارن. و البته حواسمون باشه این سیاست‌ها اینطوری هم نبود که تا شروع کنن اجرا کنن جواب بده دیگه. از دهه 80 بود که کم کم وضع اقتصادی سنگاپور شروع کرد بهتر شدن و اون موقع دیگه این سیاست‌های تنبیهی هم عوض شد، جهتش بیشتر رفت سمت سیاست‌های تشویقی. یعنی دولت شروع کرد حقوقای خیلی بالا به کارمندا دادن، بالاتر از بخش خصوصی، 80% بالاتر از حقوق بخش خصوصی. و اینم باز یه چیزیه که درباره سنگاپور خیلی میگن، اینطوری با استعدادترین نیروها، بهترین نیروها جذب دولت میشدن و میشن و راه فساد هم بسته میشه و البته در کنارش اجازه هم نمیده که بخش خصوصی از دولت خیلی قوی تر بشه دیگه. اینا هر کدومش خیلی حرف داره توش، خیلی حرف داره. من حرفاشو هم خیلی نمیدونم، واقعا موضوعات مهم و تخصصی. اینطوری هم نیست که بگی یه حرف مشخص هست که حتما 100% درسته و همه میدونن، مثلا ما چون وقت نمی‌کنیم نمیگیم. اینطوری نیست، واقعا پیچیده هم هست، منم نمیدونم. داریم مروری رد میشیم از کلیات. یا یک چیز دیگه آموزش بود. توی 10 سال اول 1/3 بودجه کشور رو کلن گذاشتن برای آموزش، تو شرایطی که کشور هنوز در بحرانه. کشور در بحران شدید، گفتن مهم آموزش. حقوق معلمان رو زیاد کردن، بودجه آموزشی رو 17 برابر کردن. یه کاری که کردن آموزش رو 2 زبانه کردن. از قبلم گفتیم انگلیسی در سنگاپور معمول بود، الان بهتر هم میشد. زبان اداری و دولتی اصلا انگلیسی شد. هر قوم و قبیله حالا زبان دوم خودشون رو هم داشتن، ولی انگلیسی شد زبان رسمی. یا کارهای دیگه که در زمینه صنعتی کردن یه مقدار شبیه به کارهایی که بعداً چین در یک سری از مناطقش کرد، چون میگفتن خب ما که پول که نداریم، اما اول کار دانش فنی هم نداریم، سرمایه‌گذار خارجی پولشو بخواد بیاره اینجا، ما باید یک زیرساختی، یه خدماتی، یه سرویسی برای سرمایه‌گذارا اول فراهم بکنیم. بریتانیا پایگاه نظامی داشت تو سنگاپور، خالی کرده بود، اونجا رو مثلا کردن یک کشتی سازی. کمتر از 10 سال بعدش اونجا شد، اصلا سنگاپور شد یکی از کشورهای برتر در کشتی سازی، هنوزم هست. یا کارخونه های دیگری که اون موقع درست کردن با تمرکز بر اینکه چی میتونیم از اینجا صادر کنیم بیرون. با این برنامه‌های توسعه اقتصادی لی در 25 سال سنگاپور از یک کشور عقب افتاده جهان سوم، توسعه نیافته جهان سومی،
رسید به یک کشوری که به عنوان یک قدرت اقتصادی، کشور پیشرفته و کشور صنعتی کم کم مطرح میشد. و البته تو این مسیر تنها نبود. توی همین منطقه جنوب شرقی آسیا، شرق آسیا، کشورهای دیگری هم بودن، منطقه های دیگری هم بودن که پیشرفت اقتصادی اینطوری چشمگیر داشتن تجربه میکردن تو این سالها با سیاست‌های کم و بیش مشابه. تایوان، هنگ کنگ، کره جنوبی، اینا 4 ببر آسیا میگن به اینا دیگه. اینا کشورهایی که تو نیمه دوم قرن 20 وقتی دنیای جهانی شدن و رونق تجارت بین المللی و اینا بود، اینا از اون فرصت استفاده کردن و سیاست‌های توسعه‌ای داشتن که تبدیلشون کرد به غول‌های اقتصادی. حالا میخوام از اینجا یک بحث رو توی یه سطح دیگری ببرم جلو. از این نمونه ها میخوایم بیایم بیرون، یه خود از بالا نگاه کنیم، ببینیم که این توسعه و پیشرفت سنگاپور ستونهاش چی بوده. چون مسیر همواری نیست، قاعدتاً بحران داشتن، در داخل داشتن، در خارج داشتن، از بحرانهای خارجی تأثیر میپذیرفتن، تأثیر زیادم میپذیرن. بالاخره کشوری که پایه و اساس اقتصادش داره روی مبادلات تجاری میذاره، بازار بین‌المللی وقتی که با بحران مواجه میشه، سنگاپور هم حس میکنه اثرش رو، قطعا حس میکنه. منتها از پس این بحران‌ها، از پس هر کدوم از این بحران‌ها یه طوری برآمدن. میخوایم یه نگاه خیلی کلان بکنیم ببینیم میشه الگوی تکرار شونده ای تشخیص داد یا نه. چون این خیلی جالبه. اینطوری ممکنه برسیم مثلا به 3 تا 4 تا نکته که اینا تمهای تکرار شونده است توی شکلی که سنگاپور داره کشور رو اداره میکنه و بعد بشه گفت آها اینا پس یه بخشی از این برند ملی سنگاپوره. واقعا هم همینطوره. واقعا هم این الگوها رو میشه پیدا کردن. ما الان دربارش صحبت میکنیم. همون چیزیه که میگن سنگاپور رو اینطوری نگه داشته. خیلی مقاله و کتاب و پژوهش هست درباره سنگاپور، این که چطوری خودشو به اینجا رسیده و چطوری خودشو اینجا نگه داشته. یکی از اینا چیه؟ یکی از این ستونهای حکمرانی مدل سنگاپور چیه؟ عملگرایی، پراگماتیسم. عملگرایی یه جور واقعا هویت برندی کشور سنگاپوره. سنگاپوریا میگن خیلی دنبال ریشه های فلسفی و فکری عملگرایی هم نرفتن. نمیان گفته های بزرگان، فیلسوفای بزرگ پراگماتیسم رو مثلا بیارن بزنن بالای نامه های اداری یا عکسشون رو بزنن دیوار، شعار کنن رو در دیوار بنویسن. ولی واقعا به معنی واقعی کلمه توی بیشتر سیاست ها و تصمیم گیری هاشون عملگرا هستن. یعنی چی؟ یعنی بیشتر وقتا هیچ ایدئولوژی، هیچ مرام فکری، هیچ ایدئولوژی سیاسی مانع جلو رفتنشون نمیشه. اگر یه تصمیمی بگیرن در اجراش با مشکل مواجه بشن یا تصمیمی بگیرن اجراش کنن به نتیجه نرسن، تقریبا میبینی راحت تصمیمه رو تغییر میدن. هیچ اصل بالاتری نیست که جلوشون رو بگیره نتونن ازش تخطی کنن. این خیلی جالبه. یه نمونهش مثلا سیاست آموزش اخلاقیات در مدرسه هاست. نمونه است واقعا، از این نمونه ها زیاد میشه پیدا کرد. گفتیم زبان انگلیسی رو کرده بودن زبان اول در یه دوره، بعد دیدن که جامعه داره زیادی غربی میشه، از فرهنگ شرقی فاصله میگیره، خوب نیست. گفتن بیایم آیین کنفوسیوسی رو یاد بدیم به بچه‌ها توی مدرسه. مکاتب فکری شرقی آیین کنفوسیوسی رو توش انتخاب کردن، گفتن توش مدح سخت کوشی و اینا هم هست، تسلیم شدن در برابر حاکمیت هم هست، یه بخشایش هم از خوب نیست، موقعیت پایینتر زنان نسبت به مردان و اینا داره، اینا رو میذاریم کنار، اون کنفوسیوسی رو یاد میدیم تو مدرسه. این کارو کردن، بعد 10 سال رفتن بررسی کردن، دیدن که نه، گزارشه میگه که این وضعیت باعث شده که اختلافات مذهبی وخیم‌تر شده وضعش و این ممکنه که در آینده باعث گرفتاریایی بشه. چیکار کرد دولت؟ گذاشت کنار، حذفش کرد. اصرار نداشت ادامه بده، خودشو بدهکار یک ایدئولوژی بالاتر از این نمیدونست. چی مهمه؟ توسعه. این کار ما به توسعه کمک میکنه؟ به نظر نمیرسه. پس خداحافظ. یا یه جلوه دیگه اینو اینجا میبینیم که با اینکه یک حزب و حتی یک نفر 30 سال در رأس بود، ولی تغییر در سیاست‌ها بعضی وقتا خیلی واضحه، میشه دید. تغییر میدن در موضع‌گیری‌ها، در سیاست‌ها. ایده ها اول سوسیالیستیه، توی صحبتاشون هم مشخصه،
بعد کم کم که بازار آزاد و تجارت و اینا رو میان امتحان میکنن، جواب میگیرن، وضع مردم هم بهتر میشه، بیشتر و بیشتر میرن به سمت یک شکلی از کپیتالیسم، منتها یک شکلی دیگه، یک مدل خودشون. همونجا که سرمایه های خارجی میاد در سنگاپور، به قول این ویدیو که ویدیوی خیلی جالبه، جلوتر هم ازش صحبت میکنم، خون توی رگ‌های سنگاپور میشه در دوره توسعه. این پول از چین کمونیستی نیومد، از شوروی سوسیالیستی نیومد، که از همون آمریکایی اومد که چند سال پیشش اینا بهش میگفتن امپریالیست کثیف. ولی این توانایی در تغییر دادن به نظر میرسه که یکی از ویژگی هاست. این عملگرایی یکی از ویژگی هایی که توی خیلی از متنایی که درباره سنگاپور می نویسن بهش اشاره میشه. یکی دیگه شایسته سالاریه، مریتوکراسیه. قبلا هم گفتیم بعد از استقلال سنگاپور از نگاه آقای لی میگفت این کشور چیزی نداره واقعا، به جز مردمش ما چیزی نداریم. نگاهش به شایسته سالاری هم این بود که ما وقتی میخوایم حکمرانی مؤثر داشته باشیم، این باید اصلا یکی از اصول پایه‌ایمون باشه. بین همه نژادها فرصت باید برای پیشرفت برابر باشه و کشور باید این فرصت رو داشته باشه که در هر زمینه‌ای بهترین‌هاش کار رو دستشون بگیرن، بهتریناش مدیریت کنن. بهترین یعنی با استعدادترین، یعنی باهوشترین، یعنی توانمندترین. کلی امتحان و کنکور و آزمون خیلی سفت و سخت و اینا میذارن، انتخاب میکنن اینا رو، بعد دولت بورسیه میکنه، میرن توی بهترین دانشگاه‌های دنیا، میرن پرینستون، میرن هاروارد، درس میخونن، بعد برمیگردن در موقعیت‌های دولتی مشغول کار میشن. خیلی معموله میگن در دانشگاه‌های خیلی خوب دنیا که شما برید دانشجوهای سنگاپور زیادی باشن اونجا که آمدن درس بخونن و بعد قرار بوده که برگردن برن در کشور خودشون و برگشتن رفتن کشورشون دارن کار میکنن. نگه داشتن این همه مغز توی دولت و البته یک سیستمی از مشوق‌های مختلف از جمله مشوق‌های مالی برای اینکه اینها رو تو سیستم نگه داره، اینا توی دولت کار کنن، این یه چیزیه که باز میبینید تکرار میشه توی حرفای خیلی درباره سنگاپور. این هست تو مقامات دولتی سنگاپور زیادن کسایی که تو بهترین دانشگاه‌های دنیا درس خوندن، ضمن اینکه خود سنگاپور هم دانشگاه‌های درجه یکی داره الان. در نتیجه کیفیت تصمیم گیری تو این دولت بالاست. حکمرانی موفق، effective governance، یه چیزیه که زیاد میشنوی آدما بگن درباره سنگاپور. بحث سر این نیست که مثلا دولت باید بزرگ باشه یا کوچیک باشه، دولت باید چپ باشه یا راست باشه. دولتی میسازن، دولتی ساختن که میتونه کار کنه، واقعا افکتیو، مؤثره و کار میکنه. ذهنیت حل مسئله‌ای داره، آدم‌های قابلی هستن، عموماً باهوش، تحصیل کرده. این باز حرف خیلی بدیهیه، خیلی حرف شاید ساده‌ایه که خب معلومه اونی که بهتر میتونه باید انجام بده کارو، ولی واقعاً پیاده کردنش مثلا توی یه جامعه‌ای که اینقدر تفاوت‌های قومیتی و نژادی و مذهبی و اینها هست، واقعاً کار راحتی نیست. این که شما دولتی داشته باشی که واقعاً دنبال این قصه باشه و چیزهای دیگر رو توش دخیل نکنه، این رو انجام دادنش خیلی سخت‌تر از گفتنشه و سنگاپور خیلی خوب تونسته این کار رو انجام بده. برای همین یه چیزایش مثلا سیستم خدمات درمانیش، یا مثلا جایی که میان قوانینی میذارن برای رانندگی و ترافیک و اینها با مشوق‌ها یا با بازدارنده های مالی، اینا یه سیاستایی که میبینی هم لیبرالا تحصیل میکنن، هم کانسرواتیوا، هم محافظه‌کارا تحصیل میکنن. خیلی اقتصاددانا من دیدم وقتی صحبت میکنن معلومه که لذت میبرن از شکل حکمرانی سنگاپور که با نظام مشوق‌ها، اینسنتیوهای مختلف داره کار میکنه با جامعه، تحسینش میکنن و این برمیگرده یه بخشش به اون پرگماتیسم، ولی یه بخش زیادیش به این ستون دومی که گفتیم، شایسته سالاری. ستون سومی که میخوایم ازش صحبت کنیم من به همین نکته آخر ربط داره، چند نژادگرایی، مولتی ریشیالیسم. این اصل سومیه که آقای لی بر پایش بنا کرده سنگاپور مدرن رو. چند نژادی بودن، گفتیم اصلا دلیل اخراج سنگاپور از مالزی اختلاف‌ها و درگیری‌های قومی بود. همین هم شد که از همون سخنرانی اولش گفت ایشون که ما چند نژادی هستیم و توی همه سیاست‌ها هم سعی کردن این توازن نژادی رعایت بشه. از همون سیاست مسکن که گفتیم تا مسئله انتخاب زبان رسمی. یه مصاحبه‌ای داره یکی از دیپلمات‌های خیلی معروف سنگاپور، آقای محبوبانی.
ایشون یه دوره رئیس شورای امنیت سازمان ملل هم بود. ایشون وقتی که میخواد راز موفقیت سنگاپور رو بگه میگه MPH، میگه شایسته سالاری، عملگرایی، H رو هم میگه honesty، مبارزه با فساد. به نظرم جالبه دیدن این مصاحبه های این آدم‌های مهم و کلیدیشون خیلی جالبه. همه اینها در رسوندن سنگاپور به اون جایی که امروز هست مؤثر بودن و میشه گفت که لی کوانگ یو بر روی این پایه ها بنا کرد سنگاپور مدرن رو. و البته که هر کدوم از این پایه ها کنار مزایایی که برای سنگاپور داشتن مشکل هم ایجاد کردن. همین سیستم نخبه گرایی واقعا یه جاهایی تنه به تنه بهنژادی میزنه، واقعا میزنه. یا مهندسی اجتماعی که میگیم شوخی نیست. خب کار خطرناکیه، بی دلیل نیست که کاریه که کشورها نمیکنن، نباید بکنن، میترسن ازش، از ریسکاش میترسن و اونایی که میکنن به فاجعه ختم میشه. این همه نمونهش به فاجعه ختم شده، دیدیم در گذشته، دیدیم در امروز هم داریم میبینیم. واقعا بی دلیل نیست. یعنی این که اینا تونستن موفقیت انجام بدن واقعیتش اینی که استثناست. مثل خیلی چیزهای دیگه سنگاپور قاعده‌ای نیست که بتونی کپیش کنی، ولی استثنایی که مطالعهش بهت نکته‌های جالبی یاد میده و نشون میده. امروز سنگاپور رو که نگاه می‌کنیم، آره از نظر خیلی شاخص‌ها وضع خوب هست و اینها، ولی از نظر شاخص نابرابری تو 157 تا کشور رتبهش 149. یا مشکلات دیگه. حالا یه نگاهی به اینا هم بکنیم، چون تصویرمون از سنگاپور و این سفر سریع و عجیبش در توسعه کامل نخواهد بود اگه اینا رو نگیم. این حزب PAP از زمان استقلال در قدرت بوده، هنوزم هست. انتخابات دارن البته، حزب مخالفی هم هست انگار، ولی همیشه اینا میبرن. بعد با درصدایی میبرن 60%، 70%، 71%. 60% که ببرن میگن پیروزی ضعیفی بود، 70% خوبه. عجیبه دیگه، این درصدایی نیست که عادت داشته باشه تو دموکراسی همچین رأی بالایی برای یه حزبی ببینیم. معمولا خیلی پایین‌تر از اینه. درصد انقدر بالا معمولا نشونه دموکراسی سالم نیست. و البته نشونه‌های دیگه هم هست. سنگاپور احزاب دست چپی داشت که از همین PAP منشعب شده بودن، همه رو سرکوب کردن خیلی زود. سنگاپور صحنه رسانه‌ای زنده و فعالی داشت، روزنامه‌ها رو همه رو بستن دهه 70، مدیراشون رو گرفتن، قانون‌های محدود کننده گذاشتن. تو همون پارلمانی که عملاً همش دست خودشون بود، با قوانینی راه آدم‌ها رو برای اینکه روزنامه داشته باشن، روزنامه‌ها بتونن آزادی بیان و اینا رو گرفتن، بستن. اینا هم از هزینه‌های اون سیاست همه چیز فدای پیشرفت بود. میگفت آقای لی خیلی خیلی واضح، خیلی شفاف میگفت خودش، که میگفت آزادی بیان، آزادی مطبوعات باید در خدمت پیشرفت باشه. سیستم آموزشی هم همینطور. همه چیز در خدمت پیشرفت اقتصادی و هماهنگی اجتماعی. یه معنیش هم اینه، همه چیز، از رسانه تا آموزش تا سیستم قضایی. از یه نظرهای واقعا شباهتاش زیاده به مدلی که چینی‌ها بعد از مائو پیاده کردن برای رشد اقتصادی. گفتم دن شیائوپینگ رفت وقتی که بعد از مائو رهبر چین شد، شروع کننده تغییرات چین شد به سمت این قدرت بزرگ اقتصادی که الان هست و رفتنش به سمت یه نظام ترکیبی سرمایه‌داری چینی تک حزبی. رفت سنگاپور صحبت کرد، حتما ایده گرفت از سنگاپوریا. مخصوصا در نواحی ساحلی چین مدل توسعه با مدل سنگاپور شباهت‌های زیادی داره، از نظر جذب سرمایه، صنایع صادراتی، شکل حکمرانی، سیستم ضد فساد. اینا رو نمونه‌های جالبیه که میشه بعداً بیشتر هم بهش نگاه کرد. آقای لی سرنوشتش چی بود؟ ایشون نخست وزیر بود 3 دهه، بعد رفت کنار، مدتی مشاور نخست وزیر بود، یه مدتی هم رهبر معنوی حزب بود، ولی دیگه سمت دولتی رسمی نداشت. سال 2015 هم همین چند سال پیش از دنیا رفت. خیلی جاها ایشون رو به عنوان دیکتاتور خوب معرفی میکنن، به عنوان اینکه یه نمونه ای از دیکتاتورهای مصلح. وقتی که ایشون نخست وزیر سنگاپور مستقل شد، درآمد سرانه در سنگاپور حدود $500 بود. وقتی که مرد، درآمد سرانه سنگاپور $75,000 شده بود. توی سخنرانیش خودش میگه که ما اگر در همه امور شخصی مردم دخالت نمی کردیم،
در اینکه شما همسایت کیه دخالت نمی‌کردیم، در اینکه زندگی تو چطوری میگذرونه دخالت نمی‌کردیم، به چه زبونی حرف میزنی، کجا توف بکنی، کجا آدامس بخوری، کجا نکنی. اگه این کارا نمی‌کردیم ما به این نقطه نمی‌رسیدیم، ما پیشرفت نمی‌کردیم. خیلی به نظرم جالب دیدن مصاحبه‌هاش، جالبه، هم مصاحبه‌های خودش هم مصاحبه‌های اون آقای محبوبانی، که ببینیم که چطوری سیاست‌های توسعه خودشون رو چطوری توضیح میدن و از اون طرف هم چطوری دفاع میکنن. مثلا چطوری دفاع میکنن از اینکه هر کسی رو بیشتر از یه مقداری مواد مخدر داشته باشه اونجا باید اعدام کنن و اعدام میکنن. سیاستی که خب برای خیلی از دنیا غیر قابل قبوله، ولی در سنگاپور هست و به نظر میرسه مردم هم در سنگاپور پشتشن. شاید از جمله به خاطر اینکه مثلا اون سابقه تاریخی جنگ‌های تریاکو دارن، اون بلایی که استعمار انگلیس سر چینی آورد و جلو چشمشونه هنوز. یه ویدیویی که خیلی هم استفاده کردیم ازش برای نوشتن این ویدیو و منبعمون بود، خیلی جمع و جور و تمیز تعریف میکنه داستان سنگاپور رو. این ویدیو لینکش هم در توضیحات هست. این میگه انگار اینجوریه که مردم میگن وقتی یه حکومت استبدادی به من کار رو میده، خونه رو میده، آموزش رو میده، امنیت رو میده، رفاه رو میده، دموکراسی میخوام واسه چی؟ دموکراسی رو میخوام چی کار؟ هرچی میخوام این داره بهم میده دیگه. واقعا موقعیت جالبیه برای من که مثلا بهش فکر میکنم، موقعیت جالبیه. ممکنه برای سنگاپور هم مثل بعضی از کشورهای دیگه این دوره موقتی باشه، بودن یک کشورهایی که وقتی به رفاه و توسعه رسیدن شروع کردن دموکراسی خواستن و دموکراسی داشتن. شاید داستان سنگاپور هم همین بشه در آینده. این چیزیه که نمیدونیم، باید ببینیم. ولی واقعیتش اینه که الان اونجا نیست. یه نکته جالب دیگه اینه که یکی از چیزهایی که درباره قرن 21 میگن اینه که نمونه‌هایی مثل سنگاپور، نمونه‌هایی مثل، حالا شاید بعداً صحبت کنیم، استونی، نمونه‌هایی از کشورهایی یا دولت شهرهایی بیشتر که مثل یه استارتاپ دارن اداره میشن، اینا در قرن جدید بیشتر دیده خواهند شد. اینا دولتایی که به زور و با تهدید مردم رو وادار نمیکنن یه سیاستایی رو دنبال کنن. منم ندیدم واقعا مثلا کسی بگه دولت سنگاپور با خشونت مردم رو همراه کرده یا شستشوی مغزی داده. نه، چیزی که بهش معروفه اینه که کار رو تحویل داده، نتیجه گرفته و این خیلی جالبه و با این پشتیبانی مردمی به دست اومده و مردم هم میدونن دارن یه سری چیزایی رو از دست میدن، ولی خب اون چیزی هم که دارن به دست میارن هم حواسشون بهش هست. خود ایشون به نظر من آدم جالبیه برای بررسی. من دوست دارم دربارش بیشتر بخونم و بدونم. و سنگاپورم که موضوعی که موضوع کنجکاوی بسیاری بوده و هست و خیلی هم همیشه حرف بوده که اصلا این مدل سنگاپور قابل کپی کردن هست یا نه. بعضیا میگن یک ویژگی‌های فرهنگی نادری هست، یه جاهایی اینا خودشون نشون داده و نشون میده، مثلا در سنگاپور، ولی نه فقط در سنگاپور، مثلا در اسکاتلند دوره انقلاب صنعتی هم شما اینو میبینی، در آمریکای زمان استقلال هم شما میبینی. اینکه چیه؟ اینکه یک نگاه مثبتی دارن آدمایی به آدم‌ها، جامعه، به فعالیت اقتصادی، به فعالیت اقتصادی به عنوان ماشین تولید ثروت. این یادداشت کوتاه مثلا میگه که این ویژگی فرهنگی، این یادداشت که لینکش اینجاست، میگه که این ویژگی فرهنگی باعث شد که واکنش سنگاپور به حکمرانی بریتانیایی ها درگیری فکری با بریتانیا نباشه، با استعمار نباشه، مقاومت نظامی در برابرش نباشه. حتی قبل از اینکه وارد این دوره بشه میگه خیلی سنگاپوریا پذیرا بودن برای تجارت کردن، برای جذب شدن در جامعه جهانی. و اینم باز نکته جالبیه. هرچی حالا بیشتر نگاه کنیم جالبتر میشه دیگه. من قبل از این ویدیو خیلی کم میدونستم درباره سنگاپور. مثلا میدونستم کشوریه که آدامس خوردن توش ممنوعه. از بچه که بودم اینو شنیده بودم، آدامس خوردن در سنگاپور جریمه سنگینی داره. این از اولین چیزایی بود که شنیده بودم. منتها خب کنجکاوی رو داشتم و این آدامس خوردن ممنوعه هم درسته، واقعا این جوک نیست، واقعیتش اینه که درسته هست و میشه رفت خوند که دلیلش چیه. مثل هر چیز دیگه اینم دلیلی داره و توجیهی داره. کنجکاوی رو داشتم اینکه چه جور جاییه و داستان توسعه‌اش که بر سر بازاری هست چه جور داستانیه. این ویدیو جوابی بود برای بخشی از اون کنجکاوی ها
و امیدوارم که یه مقدار از کنجکاوی های شما رو هم جواب داده باشه. اگرم که نداشتید براتون کنجکاوی درست کرده باشه. خیلی ممنون که دیدید. من علی بندری هستم. این ویدیو در کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.